میتونیم برای شروع از دستور سیرکل که توی قسمت کرو قرار داره برای ایجاد ویل آرکا استفاده کنیم. حالا هم از رفرنس مدل میتونیم استفاده کنیم، هم از بلوپرینتی که اون زیر گذاشتیم. حالا کروایی که ایجاد کردیم به لحاظ توپولوژی یه مقدار پیچیده هستن و نمیشه استفادهش. در واقع ادیت کردنشون کار سختیه. میتونم از دستور استرچ استفاده کنم، اما خب ترجیح میدم از یه مسیر دیگه برم که در واقع کنترل بیشتری داشته باشه. بنابراین من این کرو رو ریفیت میکنم و در واقع روش با یک کرو دیگه ایجاد میکنم با درجه پایین‌تر، اسپن 1 و درجه 3. حالا اگه خطا داشت درجه رو میبرم بالا. خب من کرو رو انتخاب میکنم. الان یک مقدار زیادی دیوییشن و انحراف داره نسبت به این کرو، به خاطر اینکه درجه 3 تعداد پوینت های لازم برای ایجاد این کرو رو نداره. اگه ببینید، اگه زوم کنید میبینید که اینا روی هم نمیفتن. من درجه رو میبرم بالا و اینجا این ماکسیموم دیوییشن رو نوشته 6. حالا این 6 متناسب با یونیتیه که فایل ما روش داره کار میکنه و سیو کردیم. من درجه رو میبرم بالا روی 4. این ماکسیموم دیوییشن اومد روی 21 صدم که حالا فکر میکنم خوبه، اما ما با پوینت های بیشتری احتیاج داریم. برای همین درجه رو میذارم رو 5 که یه 5 زلی این شکلی داشته باشیم که میبینیم که میزان انحراف هم خیلی پایین اومده و تقریبا به اندازه با تقریبا خیلی خوبی کرومون روی کرو اصلی افتاده. خب حالا میتونم کرو اصلی رو پاک کنم و از این کرو استفاده کنم. این کرو قابلیت ادیت بیشتری هم داره. همین کار رو من برای کرو عقب استفاده میکنم.